ترسم آزاد نسازد. آتش از آه و بر کاشانه صیاد زنم. آتش از آه و بر کاشانه صیاد زنم. تا از این بند رد نکند آزادم. ترسم آزاد نسازد. سلام دوستان عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم است مرجع هستین، جور صحت سلامت باشین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمدزایر عزیز است که ما از شما تشکر میکنم که شما این ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردید. در شروع ویدیو ما میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم قلبا، کسانی که کامنت های زیبا پست میکنن و این ویدیوها را شیر میکنن و لایک میکنن. دستشان درد نکنه. سپاسگزارتان هستم دوستای عزیز. اگر کسانی که میخواین درس‌های آنلاین با ما داشته باشید، شما میتونین که به زیر ویدیوها و یا از طریق مسنجر با ما به تماس شوین. ما میتونیم که درس‌های آنلاین موسیقی را با شما منیج کنیم. ترسم آزاد نسازد ز قفس صیادم، آنقدر تا که ره باغ رود از یادم. آهنگ بسیار زیبا، شعر بسیار زیبا از شاعر لاهوتی و کمپوزیشنش من نمیفهمم که از کی هست. شما اگر میفهمیدین دوستای عزیز بر ما پست کنین که کمپوز از این آهنگ کی جور کرده. البته ما میخوایم که آهنگ از خود کچ احمدزایر عزیز که از اف شارپ است تمرین کنیم. احمدزایر عزیز از این اینجا خواندن آهنگ. این آهنگ در یک پنتاتونیک اسکیل جور شده، یعنی که 5 تا سر داره، هم در آرو و هم در افروزی 5 تا سر دوستای عزیز. و فرقش از بوپالی است که در بوپالی 5 تا سر هر 5 شده است، ولی در اینجا گای ما فلات یا کومل میشه. در موسیقی هندی می اسکیل به نام راگش راگ شورنجینی میگن دوستای عزیز. ما اینجا اف شارپ پنتاتونیک اسکیل آرو افرو میکنم و یا ای که بگوییم که نوت های راگ شورنجینی را ما آرو افرو میکنم از اف شارپ. پنتاتونیک یعنی 5 تا نوت استفاده شده، هم در آرو یعنی ascending و descending آرو و افرو اردوش 5 تا نوت استفاده شده. در اینجا تنها گای ما فلات یا کومل می باشه، ما و نی ما ورجید است، یعنی هیچ استفاده نشده. همراه یک انگوش نشان میتم. اینطوری آهنگ قسم شروع میشه که یعنی از گ شروع میشه. گاری ساده گاری ساده بعد از او آهنگ در اف ماینر کورد استارت میشه، اما ای ورژن میشه. اینمی پای ما از اینجا میده لاور اکتاف. اینطور آهنگ از اینجا شروع میشه و آهنگ از پس شروع میشه از لاور اکتاف. اینطور ترسم آزاد. دوستان عزیز شما اینجا ببینید که گای شدم یک کانسور استفاده شده، یعنی ما در اینجا گای شدم ما اینجا یک دکه میتیم و پس در گای کومل میاییم.
یعنی گ شد در اینجا کانسور استفاده میشه. چه قسم احمد ظاهر عزیز قسم استفاده کردن؟ ترسم آزاد گ یک دکه دادن اینجا را. ترسم آزاد نسازد قفس سعی. شما اینجا میبینید که در این قسمت یک کاتکاست دوستای عزیز. سعی ترسم آزاد نسازد قفس صیادم. در این قسمت یک مرکیگک از دوستای عزیز، یعنی گریسه اثر. ترسم آزاد نسازد قفس صیادم. آنقدر تو که ره باغ و رود از یادم. ترسم آزاد امرا یک انگشت حالا کار میکنیم. ترسم آزاد که اینجا دیدیم این گی شده ما کانسور بود که حتما یعنی اگر ما تر بخونیم ترسم آزاد این مقبول نیست دوستای عزیز. احمد ظاهری تر نمیخونه، میخونه ترسم آزاد یعنی کانسور استفاده میکنه. بدون کانسور آهنگ زیبایی خود دست میته. ترسم آزاد نسازد قفس صیادم. بعد از او کرد رود کرد اینجا اف شارپ ماینر کرد. باز دیگه قسمتش از این پس شروع میشه. این پسته آلد از های اکتف شروع میشه. آنقدر تو که ره باغ و رود از باز اینجا کاتکا از یادم. ترسم آزاد و نساز. آهنگ دوباره در اف شارپ ماینر کرد استارت میشه و بعد از اون ملودی شروع میشه. ملودی از اینمی اف شارپ ماینر کرد از رود کرد شروع میشه و از پا شروع میشه، از این پای های اکتف. همراه یک انگشت البته احمد ظاهر عزیز دو قسمتی که نواختن این قسمت نوتا از اینجا بسیار زیاد اینجا یعنی نواختن بسیار مغلق نواختن که برای کسانی که نو یاد میگیره کار آسان نیست. یعنی این قسمت به اشکال مختلف نواختن. مثلا یک قسم کردن یعنی به اشکال مختلف اینمی چند تا نوتا بسیار فوکوس کردن بالای اینمی نوتا، یعنی سا ری گ و دا و پا که دا و پش دا لاور اکتف است. ولی ما ساده می نوازیم. ما چه قسم می نوازیم که ما سر یک بار نشان میتم. اینه مقدر خلاص. انتره چی رقم شروع میشه؟ البته انترام از عین کرد شروع میشه، از اینمی اف شارپ ماینر کرد است، اما بازم ایام از رود کرد نیست و از ای ورژن است. اینه طور باز پای ما آمده از اینجا معکوس شده، از اینجا در اینجا آمده. باز انتره دوباره از پا شروع میشه مثل آستایی. آتش از آه و بکاشانه سیادم
آتش از آه و کاشانه صیاد زنم تا زین بند رد نکند آزادم ترسم آزاد و نسازد. امرای انگشت کار میکنم. خب ما کرده که میگیریم F شارپ ماینر کرد معکوسش میگیریم اینطور. آتش از آه و بکاشانه صیاد زنم. در این قسمت ای کانسور استفاده نمیشه. آتش از آه و بکاشانه صیاد زنم. سر چی رقم وصل میکنه به پ. آتش از آه و بکاشانه صیاد زنم. بس کرد ما دوباره F شارپ ماینر کرد رود کرد میشه. باز دوباره انتره قسمت دیگیش باز از سی های اکتف میشه. تا زین بند رد نکنه آزادم. شما دیدین که باز در اینجا ما کات استفاده کردیم. باز از اینجا پس دوباره همون قسمت اول شروع میشه که ترسم آزاد و نسازد. دوستان عزیزی تمام آهنگ بود. امیدوار هستم کاستی‌های زیر شما به بزرگواری خودتان ببخشین. ریتم از این آهنگ دوستای عزیز 4/4 تایم سیگنیچر هسته. میریم و ما ایره در کهروا در تمپوی 50 تمرین میکنیم. ترسم آزاد و نسازد ز قفس آدم. آنقدر تو که ره باغ و رواز است یادم. ترسم آزاد و نسازد ز قفس آدم. آنقدر تو که ره باغ و رود است یادم. ترسم آزاد و نسازد. آتش از آه و کاشانه صیاد زنم. آتش